معبد سکوت، بخش دوم، فصل 12. صبح روز بعد ما زود از خواب برخاستیم و پیش از طلوع خورشید به سمت دهکده زادبوم باگت ایراند به راه افتادیم و 12 روز بعد به اونجا رسیدیم. در اونجا دوستان گرامی و عزیزی که در آخرین روز حضور ما در صحرای گوبی به ملاقات ما اومده بودند به استقبال مجدد ما اومدن و ما با خوشحالی تمام دعوت اونها رو برای استراحت چند روزه‌ای نزد اونها پذیرفتیم. در اون دهکده ما رو به اتاق‌هایی بی اندازه مجلل راهنمایی کردند که در مقایسه با محل سکونت ما در صحرا غیر قابل قیاس بود. قرار بود شام نیم ساعت دیگه آماده بشه. ما دست رومون رو شستیم و به اتاقی داخل شدیم که چند دوست خوبمون که در طی سفرمون در نقاط جنوبی با اونها آشنا شده بودیم در اونجا حضور داشتند. اونا به ما خوش آمد گفتند و از صمیم قلب آرزوی اقامتی خوش برای ما کردند. اونها خبر دادند که تمام اون دهکده مثل خونه خود ما بود و هر دری آماده بود تا برای پذیرایی از ما کاملا گشوده بشه و به کوچکترین خواهش ما تن در دهند. فرماندار دهکده سخنرانی زیبایی کرد و به ما خوش آمد گفت. او این کار رو با کمک مترجمی انجام داد. او به اطلاع ما رسوند که مراسم شام در منزل او برگزار خواهد شد و اینکه باید از همون لحظه به منزل او می رفتیم. ما اون اتاق رو ترک کردیم و در حالی که فرماندار دهکده پیشا پیش همه راه می رفت ما هم پشت او به راه افتادیم. او طبق رسوم دقیق اون کشور 2 سرباز همراه خود داشت که یکی در سمت راست او و دیگری در سمت چپش قدم بر می داشتند. سپس ریموند و خانم صاحب خونه عزیزمون بودند و پشت اونها توماس با اون بانوی بزرگواری که قبلا هم از او سخن گفتم و بالاخره امیل با مادرش ماری و من راه می رفتیم و بقیه اعضای گروه در عقب ما حرکت می کردند. ما تازه به راه افتاده بودیم که دخترکی با لباسی ژنده و فقیرانه از بین جمعیتی که ما رو تماشا می کردند بیرون اومد و به زبان اون سرزمین سوال کرد که آیا میتونه با ماری مادر امیل صحبت کنه؟ فرماندار با خشونت اون دختر رو به عقب هل داد و گفت که وقتی برای گوش دادن به حرفهای مردمی مثل او نداره. ماری بازوی من و بازوی پسرش امیل رو گرفت و ما از صفی که تشکیل داده بودیم بیرون اومدیم تا به سخنان اون دخترک گوش بدیم. با مشاهده این صحنه خانم صاحب خونه عزیز ما هم لحظه ای تردید به خرج داد. بعد اعلام کرد که مایل توقف کنه. در حالی که او از بین صف مهمانان خارج می شد تمام گروه هم متوقف شدند. ماری به فرماندار توضیح داد که میل داشت همه به راه خود ادامه بدن و بر سر میز غذا رفته و بنشینند. او گفت هنگامی که اونها همگی بر جاهاشون نشستند او هم مطمئناً به ما ملحق خواهد شد. در تمام طول این مدت او دستهای دخترک رو در بین دستهاش نگه داشته بود. پس از عزیمت فرماندار و همراهانش او در مقابل دخترک زانو زد و چهرش رو به دخترک نزدیک کرد و در حالی که گردن ظریف دخترک رو با بازوانش حلقه می کرد پرسید عزیزم چه کاری از دستم ساخته است؟ ماری به زودی فهمید که برادر اون دختر همون بعد از ظهر از نقطه ای مرتفع سقوط کرده و احتمالاً ستون فقراتش شکسته بود. دخترک به ماری التماس می کرد که وی رو همراهی کنه تا ببینه آیا قادر وضعیت برادر کوچکش رو بهبود ببخشه، زیرا برادرش از درد شدیدی رنج می برد. ماری از جاش برخاست، اوضاع رو برای ما شرح داد و از همگی ما خواهش کرد که به منزل فرماندار بریم، زیرا خود او قصد داشت اون دخترک رو همراهی کنه و ببینه چه کمکی از دستش ساخته خواهد بود. او قول داد بعداً به ما ملحق بشه. ریموند اجازه خواست همراه ماری بره. ماری گفت که ما همه میتونیم او رو همراهی کنیم. بنابراین ما ترجیح دادیم با او به منزل دخترک برویم. ماری دست دخترک رو گرفته و دختر از شدت شادی در هوا می جهید. خانم صاحب خونه ما گفته های او رو ترجمه می کرد. دخترک می گفت که به خوبی می دونست که برادرش به وسیله اون بانوی بزرگوار شفا خواهد یافت. با نزدیک شدن به خونه دخترک به جلو جهید تا ورود ما رو اعلام کنه.
ما مشاهده کردیم که او و خانوادش در کلبه‌ای گلی که بی اندازه فقیرانه بود سکونت داشتند. ظاهراً ماری ذهن ما رو خوند، زیرا گفت هرچند اینجا مکانی بسیار فقیرانه و اسفباره، لیکن قلب‌های گرمی در اینجا می‌تپه. در اون لحظه در به ناگهان باز شد. ما صدای مردانه و زمختی شنیدیم و داخل خونه شدیم. اگر اون کلبه از بیرون حالتی فقیرانه داشت، از داخل به مراتب فقیرانه تر و وحشتناک تر بود. اونجا به زحمت جا داشت همه ما رو در خودش بگنجونه و سقف اتاق به قدری پایین بود که ما حتی نمیتونستیم درست بایستیم. نوری کمرنگ و ضعیف چهره‌های پدر و مادر رو که در کثافت شدیدی نشسته بودند روشن می ساخت. در گوشه ای روی توده ای کاه کهنه و پارچه هایی متعفن پسرکی حد اکثر 5 سال دراز کشیده بود. چهرهش از دردی شدید منقبض شده بود. دخترک در کنار او زانو زد و چهره او رو در دستهاش گرفت. او هر دستش رو به یکی از گونه های پسرک چسبوند. او به برادرش گفت که الان کاملا شفا خواهد یافت، چون آن بانوی بزرگوار حالا به اونجا اومده بود. دخترک دستهاش رو از روی چهره پسر برداشت، به کناری رفت تا به برادرش اجازه بده اون بانوی بزرگوار رو مشاهده کنه. تازه در اون لحظه بود که دخترک برای نخستین بار ما رو دید. حالت چهرش بیدرنگ تغییر کرد. در تمام وجودش این احساس مشاهده می شد که دچار وحشتی عظیم شده. او چهرش رو در بین دستهاش مخفی کرد و بدنش از حق گریه ای شدید به لرزه افتاد و فریاد زنان گفت: آه، من خیال کردم شما تنها اومدید. ماری در کنار او زانو زد، او رو در بین بازوانش در آغوش کشید و لحظه ای دخترک رو به سینه خود فشار داد. دخترک آرام شد و ماری به او گفت که اگر او میخواست میتونست به ما بگه که از اونجا بریم. دخترک پاسخ داد که فقط از مشاهده ما به تعجب افتاده و اندکی دچار ترس شده، زیرا او در تمام طول این مدت فقط به فکر برادرش بوده. ماری گفت تو برادرت رو خیلی دوست داری، نه؟ دخترک که مسلماً بیش از 9 سال نداشت گفت بله، اما من همه رو دوست دارم. امیل مترجم ما بود، چون ما حتی یک کلمه هم از حرفهای اونها نمیفهمیدیم. ماری گفت اگر تو به راستی برادرت رو تا این اندازه دوست داری، میتونی در بهبودیش کمک کنی و سهم بسزایی داشته باشی. ماری به دخترک گفت که دوباره گونه های برادر بیمارش رو با دستهاش بپوشونه. سپس خود ماری طوری ایستاد که بتونه دستش رو روی پیشانی پسرک قرار بده. بیدرنگ ناله های پسرک بند اومد. چهره پسرک روشن شد و بدن کوچکش منبسط شد و آرامشی کامل در تمام اون فضا حاکم گردید و کودک در خوابی آرام و طبیعی فرو رفت. ماری و دخترک برای لحظاتی چند در همون حالت نشسته باقی موندند. سپس ماری با ملایمت تمام با کمک دست چپش دستهای دخترک رو از روی چهره پسر دور کرد و گفت چقدر برادرت زیبا و سالم و قوی است. بعد ماری دست راستش رو با لطافت و ملایمتی بی اندازه زیاد از روی پیشانی پسرک برداشت. از قضا من تصادفاً در کنار او ایستاده بودم. در حالی که ماری بازوی چپش رو دراز می کرد، من دستم رو پیش بردم تا به او کمک کنم از جاش بلند شه. در لحظه ای که دستش با دست من تماس پیدا کرد، من چنان برق گرفتگی شدیدی رو در وجودم احساس کردم که ناگهان فلج شدم. ماری به سرعت و با چالاکی برخاست و گفت من برای لحظه ای خود رو فراموش کردم. خیلی متاسفم، نمی باید دست شما رو می گرفتم، چون برای چند لحظه سنگینی زیادی رو از شدت انرژی که از وجود من سرازیر می شد احساس کردم. به محض اینکه او این جمله رو بیان کرد، من هم هوش و حواس و قدرت تواناییم رو باز یافتم. به نظرم بقیه حاضران حتی متوجه این حادثه نشدند، زیرا توجه اونها کاملا غرق صحنه ای شده بود که در پیش روشون مشاهده می کردند. دخترک خودش رو به پای ماری انداخت و هر دو دست ماری رو گرفته و لباسهای آن بانوی بزرگوار رو دائما می بوسید. ماری خم شد، چهره کوچیک و پرشور دخترک رو بلند کرد. دختر مشغول گریستن بود.
ماری خم شد، زانو زد و کودک رو در آغوش فشرد و چشمان و دهان او را بوسید. کودک بازوانش رو دور گردن ماری حلقه کرد و هر دو برای مدتی ساکت و خاموش باقی موندند. سپس نور عجیب و دلپذیری که قبلا هم از اون صحبت کرده بودم اتاق رو نورانی کرد و بیش از پیش درخشش گرفت، به طوری که نهایتاً همه اشیاء اتاق حالتی براق و نورانی گرفتند. هیچ چیز سایه‌دار نبود. به نظر می رسید که حجم اتاق بزرگتر شده. تا اون لحظه پدر و مادر اون دو کودک همچنان نشسته بر روی زمین خاکی داخل کلبه حقیر باقی مونده و در سکوتی گنگ و عین صاعقه زده ها به سر می بردند. در اون لحظه حالت چهره اونها تغییر پیدا کرد. اونها از شدت ترس رنگشون مثل گچ شد. سپس پدر خانواده چنان به وحشت افتاد که به سمت در هجوم برد. او در بین راه و در حالی که قصد فرار داشت ریموند رو به شدت هل داد. مادر دو کودک در کنار ماری به سجده افتاد در حالی که زار زار می گریست. ماری دستش رو روی پیشانی او قرار داد و با صدای آهسته شروع به حرف زدن با او کرد. حق حق گریه زن بند اومد و نیم خیز شد و نگاهی به اطراف و تغییراتی که در اون اتاق رخ داده بود انداخت. بر چهرش حالتی از ترس حاکم بود. او هم با عجله از جاش برخاست تا پا به فرار بگذاره. امیل یکی از دستهاش رو گرفت در حالی که اون بانوی بزرگوار دیگر دست دیگرش رو گرفته بود. اونها زن رو برای چند لحظه به همون حالت نگه داشتند و همه متوجه شدیم به جای اون کلبه حقیر و کثیفی که در وهله نخست به اون وارد شده بودیم، اکنون در اتاقی نسبتاً راحت حضور داشتیم که با تعدادی صندلی، یک میز و یک تخت تمیز مبله شده بود. امیل از وسط اتاق گذشت. پسرک رو که هنوز روی توده ای کاه کثیف خوابیده بود بلند کرد و او رو با ملایمت آهسته روی تخت خوابوند و ملافه های تخت رو روی بدن کودک کشید. بعد از این کار او هم خم شد و پیشانی کودک رو با چنان محبتی بوسید که از مهربانترین زنان هم مهر آمیزتر بود. ماری و دخترک بلند شدند و به سمت مادر کودک رفتند. ما هم دور اون زن جمع شدیم. زن به زانو در اومد، پاهای ماری رو گرفت و شروع به بوسیدن اونها کرد و التماس کنان خواهش می کرد که او رو ترک نکنه. امیل به جلو اومد، دستهای زن رو گرفت و او رو بلند کرد، در حالی که در تمام این مدت با صدایی آهسته و با زبان بومی اون محل با اون زن سخن می گفت. هنگامی که مادر گریان ایستاد، لباسهای کثیفی که بر تن داشت به لباسهای تازه و تمیز تغییر یافتند. او لحظه ای ساکت ایستاد و انگار بر جاش میخ کوب شده بود. سپس خود رو در آغوش باز ماری انداخت. اونها لحظه ای به همین حال موندند و بعد از هم جدا شدند. در اون لحظه دخترک به جلو شتافت و دستهاش رو به جلو گرفت و گفت: نگاه کنید، لباسام نو شدند. او به سوی ماری چرخید. ماری خم شد، کودک رو از روی زمین بلند کرد و در آغوش خودش نگه داشت، در حالی که دخترک بازوانش رو دور گردن ماری حلقه کرده بود و چهرش رو روی شونه او نهاده بود. ریموند درست پشت سر اونها ایستاده بود. دخترک بازوش رو از بالای شونه ماری به سمت ریموند دراز کرد. دخترک دستهای او رو گرفت و گفت که همه ما رو دوست داره، اما نه به اندازه اون بانوی عزیز و دوست داشتنی. سپس با انگشتش ماری رو نشون داد. امیل گفت میره ببینه آیا میتونه پدر کودکان رو پیدا کنه یا نه. او پس از لحظه ای همراه پدر بازگشت. مرد قیافه ای هراسان و تا اندازه ای درهم و عبوس پیدا کرده بود. ماری از وسط اتاق گذشت و دخترک رو در کنار پدرش بر زمین قرار داد. در پس چهره عبوس و بدخلق مرد ما همه قادر بودیم احساس حق شناسی و سپاسی عمیق رو احساس کنیم. در اون هنگام تصمیم گرفتیم از اونجا بریم. قبل از رفتنمون اون زن بینوا از ما خواهش کرد دوباره به اونجا بازگردیم. ما به او قول دادیم که روز بعد به اونجا باز خواهیم گشت. ما همه با شتاب به سمت خونه فرماندار به راه افتادیم، در حالی که بیم داشتیم بقیه رو منتظر گذاشته باشیم.
به نظرمون میرسید که چند ساعت گذشته، اما از زمان جدا شدن ما از گروه و ملحق شدن مجدد ما بیش از نیم ساعت سپری نشده بود. همه اون وقایع در زمانی کمتر از برشت تحریر در آوردن دقیق وقایع اتفاق افتاده بود. ما درست هنگامی به منزل فرماندار رسیدیم که بقیه داشتند تازه می نشستند. ریموند اجازه خواست در کنار توماس بشینه. کاملا بدیهی بود که حالت ریموند منقلب بود. توماس بعداً به ما گفت ریموند به قدری آشفته خاطر و منقلب از چیزی که دیده بود شده بود که اصلاً موفق نمی‌شد آرامش و خونسردی خودش رو پیدا کنه. مهمانان به قرار زیر دور میز نشسته بودند. در یک طرف میز فرماندار حضور داشت. در سمت راست او ماری، سپس امیل، اون بانوی بزرگوار بینام، توماس و بالاخره ریموند نشسته بودند. در سمت چپ فرماندار هم خانم صاحب خونه ما، سپس پسر و دختر امیل بودند. من به این دلیل وضعیت نشستن مهمانها رو گفتم که لحظاتی بعد اتفاقی شایان ذکر رخ داد. پس از اینکه پشت میز قرار گرفتیم، مستخدمان شروع به آوردن غذاها کردند و نیمه اول شام به خوبی و خوشی سپری شد. در نیمه دوم فرماندار از باگت ایراند پرسید آیا او مایل نیست نسخه ای رو که آغاز کرده بود و به وسیله فرماندار دیگه‌ای که از دهکده این نزدیک اومده بود متوقف شده بود ادامه بده و دنباله اونو برای ما بگه. باگت ایراند پذیرفت و چنین گفت: به این بیندیشید که اگر تمامی اعمال و کردار و تمامی اندیشه های آدمی تحت تأثیر صفات برجسته روح مقدس خدایی قرار می گرفت، انسان از چه قدرت والایی برخوردار می شد. وقتی عیسی می گفت هنگامی که روح مقدس بر شما مسلط شود، منظورش به زمانی بود که قدرت خداوند مهربان بر زندگانی تمام بنده هایش اعمال شود. یعنی در زمانی که خداوند خود را در گوشت مخلوقاتش متجلی کند. در حقیقت این رشد و پرورش روحانی و معنوی آغاز شده است، زیرا بسیاری از مردم شروع به شناختن زندگی و حیات و هستی کرده اند و به آشنایی با تعالیم پیشگویان و رسولان خدا پرداخته اند. اونها این رسولان رو کم و بیش میشناسند و این هم بستگی به رشد و پرورش روحانی و معنوی اونها داره و اینکه آیا این آگاهی و سطح ادراکشون بیش و کم به اون مرحله کاملی رسیده که باور کنند خداوند میتونه به واسطه تمام مخلوقاتش در زندگی متجلی بشه یا نه. انسان‌هایی هستند که با سماجت و مداومت هرچه بیشتر به دنبال کمال مطلوب راستین و حقیقی در زندگی هستند، به دنبال ایدئالی که اونها بر این پندارند که مستقیما از سوی خداوند میاد و خدا رو به بشر متصل و وابسته میسازد. این گونه اشخاص پیشرفت‌های عظیمی به سمت شرافت و پاکی روح و بالاخره بزرگی و نجابت اخلاقی کرده اند. نظم و انضباطی که اونها از اون پیروی می کنند سعی بر این داره که این آرمان‌های مطلوب رو در روحیه فردی اونها ادغام کنه تا اونها بتونن دست به همون کارهایی بزنند که استادان بزرگ پیش از اونها انجام داده اند. هنگامی که اونها در این راه موفق شوند، دنیا ناچار خواهد بود دروس و تعالیم این استادان رو بپذیره. کسانی که با زندگیشون نشون داده اند چه امکانات نهفته‌ای در وجود تک تک مخلوقات بشری خداوند هست. با این وجود هیچ یک از استادان بزرگوار هرگز مدعی نبوده به کمال نهایی، یعنی همون کمالی که خداوند برای مخلوقات بشریش انتخاب کرده رسیده اند. زیرا عیسی میگه هر آن کس که به من ایمان داشته باشد مانند کارهای مرا خواهد کرد و حتی شاید بیشتر از کارهای من، زیرا من به سمت خدایم میروم. عیسی و بودا هر دو به یکسان گفته اند آنگونه کامل باشید که خدای آسمان ها کامل است. این بندگان مخلص خداوند شخصیت‌های خیالی نیستند. از زمانی که در تاریخ بشری ظهور کرده اند، زندگی و کارهای اونها به شدت در ذهن و قلب بسیاری از انسانها منعکس شده.
انسانها درباره اونها انواع افسانه ها و حدیث ها رو ساخته اند، اما برای اون کسی که به اصل موضوع علاقه‌منده، بهترین معیار همانا پذیرفتن و به مرحله اجرا درآوردن تعالیم این استادان والا مقام در زندگی روزمره است. آرمان‌هایی که اونها بیان کرده اند همون آرمان‌های مطلوبی هستند که بر زندگی تمام انسان‌های شریف و برجسته حکومت داشته. این مدرکی دیگر در باب صحت گفتار اونها به شمار میره. هر آن کس که بخواهد زندگی این مردان بزرگ را مردود و باطل تلقی کنه میتونه از خودش بپرسه که اساساً چرا مذهب و دین وجود داره. این مردان بزرگ پایه و اساس مذاهب دنیا هستند و علامت یک نیاز غریزی رو بر خود حمل می کنند و خبر از واقعیتی انکار ناپذیر و بسیار ژرف می دهند. اینکه پایه و اساس واقعی بشریت از ماهیت به مراتب بهتری برخورداره که در وهله نخست از خود بروز می داده. زندگی کسانی مانند عیسی و بودا از کوشش و تقلای شدید و مبرم برای رهایی دادن خانواده بشری از محدودیت‌هاش و بردگی‌هاش حکایت می‌کنه. ما مدارک و اسناد زیادی در این باره در اختیار داریم. عقل دستور میده که هر پوینده‌ای به کند و کاو در این اسناد تاریخی بپردازه. البته به این شرط که انسان بتونه قلبش رو باز بگذاره و هر گونه تحقیق رو با ذهنی باز به انجام برسونه تا بتونه به درستی به مفهوم دکترین و آرمانگرایی اونها پی ببره. در غیر این صورت ما هرگز نخواهیم تونست به خصوصیات اخلاقی اونها پی ببریم و یا با زندگی اونها ارتباط برقرار کنیم. چنین است پیام الهام بخش تمام رسولان واقعی از زمان پیدایش تاریخ بشری. ما از بین این رسولان والا مقام میتونیم از 2 تن از اونها نام ببریم که از لحاظ معنوی به اشراق و تنویر رسیده بودند: عیسی و بودا. اونها موفق شدند امکانات بزرگ فلسفه و دکترین آموزشیشون رو به نوعی کمال و پختگی برسونند. اونها تقریباً شباهت‌هایی با هم داشتند و از یک سری جملات برای بازگو کردن حقایق استفاده کردند. من راهم، حقیقتم، نور زندگی هستم برای تمام انسانها. اونها موقعیتی سراپا آکنده از صمیمیت و صداقت برای خود فراهم آوردند، حالان که در حقیقت میتونستند بگن من نور دنیا هستم. هر آن کس که مرا دنبال کند و مانند من زندگی کند هرگز در ظلمت و تاریکی گام بر نخواهد داشت، بلکه از حیات ابدی بهره‌مند می شود و به گونه‌ای پربرکت از تمام محدودیت‌ها رهایی خواهد یافت. هر 2 نفر اونها تقریباً یکسان گفتند: من فقط با این هدف به دنیا آمده ام که به حقیقت و وحدانیت شهادت دهم. این جملات تأثیری مستقیم روی رشد و پرورش صمیمانه زندگی روح خدایی در مخلوقات بشری داشته. تمام مذاهب دنیا حضور قدرتی برتر رو در نزد بشر آشکار می کنند. انسان از شعور و ادراک کم خود برای مبارزه بر علیه محدودیت‌های جسمانی استفاده می‌کنه تا از اونها رهایی پیدا کنه. نوشته‌های مقدس نژادهای گوناگون از این مبارزه به صورتی آشکار سخن میگن. در انجیل شما در بخش حکایت ایوب از داستان زندگی این انسان صحبت میشه. شخصی که زندگی و حیاتش خیلی بیشتر از تاریخ شما بوده. این حکایت در همین سرزمین نوشته شده و معنا و مفهوم عرفانی اون از میان تمام تغییرات اساسی هنوز هم سالم و دست نخورده باقی مونده. با این حال به این حکایت انواع افسانه ها اضافه شده. علی‌رغم انهدام و نابودی تقریباً کامل اهالی این سرزمین، کلام عرفانی ایوب هرگز به نابودی کشیده نخواهد شد، زیرا هر آن کس که در جایگاه پنهانی خداوند رب العالمین سرا دارد در سایه خداوند مهربان باقی میماند و از ادراک و فهم خداوندی برخوردار است.
به زودی مردم پی خواهند برد که وحدت انگیزه ها و تلاش ها شامل قدرتمند ترین شیوه برای رسیدن به یک هدف مورد نظر می باشد. لذا افراد بیشماری که افکار و اندیشه هاشون رو به هر سمت و مسیری پراکنده می کنند و به هر کوی و برزنی سر می زنند دیگر به هیچ شیوه ای مگر به شکل واحد به تفکر و اندیشه نخواهند پرداخت و انسانها به معنا و مفهوم تلاشی شدید پی خواهند برد. تلاشی مداوم و همگانی و مشترک. هنگامی که انسانها با یک عزم و اراده واحد به حرکت و جنبش بیفتند تمام چیزها براشون امکان پذیر خواهد بود. هنگامی که از افکارشون اندیشه های شیطانی و مفسد را بیرون بریزند و دست از خودخواهی بردارند جنگ اجوج و مجوج به انتها خواهد رسید. اما نباید روی الوهیتی خارجی حساب کرد که با کمک اون به پیروزی رسید. هنگامی که عیسی گفت گفته های من ذهن و حیات هستند به این دلیل بود که او با کلام باطنی و خلاق هر چیز وارد ارتباط شده بود. او میدانست که کلامش سراسر آکنده از جوهر حیات است و دارای فشار و قدرت لازم برای تحقق بخشیدن به نیازها و امیالش است. چنانچه این گفته ها از میان تمام روح ها و تمام ملت ها و ملل گوناگون تنین می افکند، انسان ها به طور حتم می فهمیدند که به چشمه حیات ابدی دست پیدا کرده اند. چشمه ای که از خداوند سرچشمه گرفته است. شیوه ای الهی برای درک مفهوم روح خدایی در جایگاهی در پشت قلب که محل استقرار عشق است قرار دارد. سعی کنید در نظر مجسم کنید که روح خدایی از این جایگاه رفیع بر تمام فعالیت‌های کالبد شما نظارت و رهبری دارد و همچنین در تفاهم و هماهنگی کامل با قانون تغییر ناپذیر خداوند است و بدانید که به دلیل تحقق بخشیدن و ظاهر ساختن آرمان‌های مطلوبی که مستقیما از اندیشه الهی سرچشمه گرفته است با او همکاری و سازش دارید. سپس در نظر تصور کنید که روح خدایی کماکان در جایگاه رفیع خود قرار دارد و لحظه به لحظه بزرگتر می شود و تمام اتم‌های بدنتان را در خود جمع می کند و سپس تمام سلول‌ها، رگ‌ها، ماهیچه‌ها و اعضای داخلی بدنتان را در خود ادغام می کند. در واقع این روح خدایی باید چنان بزرگ شود که تمام بدنتان را در بر بگیرد. به این ترتیب وجودتان از روح خدایی پاک و ناب سراسر آکنده می شود. یعنی همان معبد پاک و نابی که خداوند در آن حی و حاضر است و دوست دارد در آنجا سرایی برای خود داشته باشد. از همین جایگاه انسان می تواند تمام مراکز بدنش را صدا بزند و به آنها بگوید که بدون استثناء مثبت، دوستدار، قادر، خردمند، دانا، جسور، بیباک و بالاخره آزاده هستند. انسان در این هنگام از پاکی اندیشه پاک می شود. هیچ اندیشه فانی، هیچ نیاز و میلی برای فساد و تباهی قادر به نزدیک شدن به شما نخواهد بود. انسان در پاکی روح خدایی غرق می شود. ماهیت ذهنی هستی و حیات در روح خدایی از شما معبدی پاک و مطهر می سازد. معبدی برای خدا، جایی که می توانید در آن اعلام کنید خدایا در این مکان مانند هر جای دیگر روح خودت را به من نمایان ساز. سپس به صورت زبانی به شکر و ثنای روح خدایی بپردازید. پس از جای دادن روح خدایی در وجودتان انسان می تواند دستش را پیش آورد. چنانچه لزومی باشد که چیزی بخواهد آن چیز موجود خواهد شد. اگر آدمی به زر و سیم نیاز پیدا کند دستش پر از طلا خواهد شد. باگت ایراند در این لحظه دو دستش را پیش آورد و در هر کف دستش یک صفحه طلایی که کمی بزرگتر از سکه های طلای فرانسوی بود نمایان ساخت. او آن دو صفحه طلا را به مهمانانی که در سمت راست و چپش نشسته بودند داد تا آنها از نزدیک آن را ببینند.
آنها نیز به سهم خود آن سکه ها را به بقیه دادند تا همه ببینند. ما هم به سهم خودمون اون صفحه های سکه مانند رو تماشا کردیم و اونها رو نزد خودمون نگه داشتیم تا بعداً به متخصص یا زرگری نشون بدیم که البته این کار رو کردیم و اون اشخاص گفته های باگت ایراند رو تایید کردند و گفتند که اون صفحه های طلایی از طلای ناب بودند. باگت ایراند به سخنانش ادامه داد: چنانچه مایلید به دیگران کمک کنید، سعی کنید آن روح خدایی ساکن در وجود آنان را پیدا کنید. روحی که نه تنها در وجود خود شماست، بلکه در وجود تمام آدمیان یافت می شود. با روح خدایی درون آنها به صحبت بپردازید. درست مثل این که مستقیما با خود اون انسانها صحبت می کنید. برای روشن کردن موضوع یا وضعیتی به روح خدایی باطنتان اجازه گفتگوی ذهنی با روح طرف مقابل بدهید. سپس از ادراک از خود آن چیز بخواهید که از خودش صحبت کند. در جهت تحقق نقشه ها و طرح‌های کامل خداوند، تمام مخلوقاتش نیاز به این دارند که به فعالیت بپردازند. تمام مخلوقات، اعم از گل و گیاه و درخت و خلاصه هر چیز. لازم است که مخلوقات خداوند با خدایشان همکاری کنند و در مسیری کامل که خداوند برای آنها در نظر گرفته گام بردارند. هنگامی که انسان از پیروی از این طرح همکاری کامل سر باز زد و نافرمانی کرد، عالم هستی را نامتعادل ساخت و باعث خرابی و انهدام قسمت اعظم موجودات بشری به وسیله سیل‌های عظیم و مرگبار شد. برعکس این امر، هر بار که اندیشه کامل و بی‌نقص عشق وجود داشته باشد و در قلب مخلوقات خداوند با اعتدال و میزان و قدرت به همکاری بپردازد، ثبات و آرامش زمین محفوظ باقی میماند. هنگامی که انسانها این نیرو را با افکار و اندیشه‌هایی از گناه و فساد و تباهی و تجمل پرستی به هدر دادند، دنیا به قدری نامیزان شد که سیل‌های وحشتناک و پرجوش و خروش بشریت را در آب‌های عمیق غرق کردند و تقریباً تمام محصول و میوه‌های تلاش طبیعت را به نابودی کشاندند. در آن دوران انسان‌ها به مراتب پیشرفته‌تر از حالا بودند، اما خداوند نمی‌خواهد بر افکار عشق و توازن و هماهنگی بشری فرمان دهد، نه بر افکار منفی و سراسر آکنده از خشم و نفرت و نامیزانی بشری. این وظیفه خود انسان هاست. هنگامی که نیروی اندیشه که باعث نامیزانی و برهم خوردن تعادل زمین شد، به وسیله فاجعه هولناکی که خود ایجاد کرده بود از بین رفت، خداوند از قدرت توانا و قادر خود استفاده کرد و جهان را به طرزی شایسته و مناسب ثبات بخشید. اما تا زمانی که افکار بشری بر هر چیز تسلط داشته باشند، خداوند کاری در جهت بهبود وضع بشر انجام نمی دهد. مسبب اصلی خود بشر است. باگت پس از این سخنان بر جایش نشست. ما مدتی بود که در چهره فرماندار نشانه‌هایی از آشفتگی و نگرانی و ناراحتی مشاهده می کردیم. هنگامی که باگت ایراند دست از صحبت برداشت، عصبانیت و ناراحتی او به حالت انفجار رسید و چیزهایی گفت که این چنین معنی داشتند: ای سگ کثیف، ای سگ مسیحی، تو نام بودا را به کثافت کشیدی. الان باید تقاص این کارت را دریافت کنی. او دستش را پیش برد و طنابی را کشید که از سقف آویزان بود. 3 در بیدرنگ به سالن غذاخوری باز شدند که درست در نقطه مقابل فرماندار واقع شده بودند و 30 سرباز با شمشیرهای برهنه به داخل اتاق هجوم آوردند. فرماندار از جاش برخاسته بود. 2 سربازی که او را همراهی کرده و پشت صندلیش ایستاده بودند در کنار او قرار گرفتند. او دستش رو بالا آورد و فرمانی صادر کرد. 10 سرباز به جلو شتافتند و در امتداد دیواری که پشت باگت ایراند بود ایستادند. 2 تن از اونها در سمت چپ و راست باگت ایراند ایستادند. رئیس گارد بنا به فرمان مافوقش به فرماندار نزدیک شد. هیچ کدوم از حاضران در سالن نه سخنی بیان کرده نه حرکتی از خود نشان داده بودند. ما همگی از این تغییر اسفبار اوضاع ناراحت شده و کاملا غافلگیر شده بودیم.
اما ناگهان سکوتی عمیق در آن سالن حکم فرما شد. نوری شدید در انتهای میز مقابل فرماندار ظاهر شد و تمام سالن رو نورانی کرد. تمام چشمها روی فرماندار خیره شده بود، در حالی که او هنوز هم دستش رو بالا نگه داشته و آماده بود تا فرمان دومش رو صادر کنه. رنگ چهرش مثل خاکستر پریده شده و حالتی از شگفتی و ترس بر اون نمایان بود. به نظر می رسید شکلی مبهم در مقابل او روی میز ایستاده بود. ما صدایی شنیدیم که گفت ایست. این صدا به وضوح و با لحنی بسیار محکم بیان شده بود. خود کلمه هم به صورت نوشته ای آتشین بین اون شکل شبهگونه و مبهم و فرماندار ظاهر شد. به نظر می رسید که فرماندار متوجه این فرمان شده بود، چون خودش رو بی حرکت نگه داشته و درست مثل مجسمه ای سنگی شده بود. در طول این مدت اون شکل شبهگونه مشخص شد و ما عیسی رو شناختیم، درست به همون شکلی که در ملاقات‌های پیشین دیده بودیم. اما نکته عجیبتر این بود که شکل شبهگونه دیگری هم در کنار عیسی حضور داشت که تمام توجه و تمرکز فرماندار و تمام سربازان اطرافش رو به خود جلب کرده بود. به نظر می رسید که سربازان و خود فرماندار اون شکل رو می شناختند و ظاهراً بیشتر از شکل اول که به عیسی تعلق داشت از اون بیم داشتند و به هراس افتاده بودند. ما نگاهی به اطرافمون انداختیم و مشاهده کردیم که تمام سربازهای ایستاده حالتی میخکوب شده بر زمین رو پیدا کرده بودند. شکل شبهگونه دوم مشخص شد و مثل عیسی دستش رو بلند کرد. با این حرکت تمام سربازان شمشیرهای خودشون رو بر زمین رها کردند و صدای مهیبی از افتادن این سلاح‌های آهنین به گوش رسید. سکوت آنچنان عمیق و سنگین بود که ما انعکاس و بازتاب اون صدا رو در سالن شنیدیم. نوری باز هم شدیدتر شروع به درخشیدن گرفت. در حقیقت این نور به قدری شدید و خیره کننده بود که ما تقریباً کور شده بودیم. رئیس گارد زودتر از همه به خودش اومد. دستاشو دراز کرد و فریاد زد: بودا، بودای ماست، بودای والا. سپس نوبت فرماندار رسید که فریاد بزنه: بله، به راستی که این آقای ما بوداست. او سپس بر زمین افتاد و به حالت سجده در اومد. دو نگهبان شخصیش برای بلند کردن او از زمین به جلو شتافتند، اما مثل مجسمه هایی آرام و خاموش بی حرکت باقی موندند. سربازانی که در انتهای سالن به صف ایستاده بودند فریادی کشیدند و با بی‌نظمی تمام به سمت فرماندار هجوم آوردند و فریاد زدند: بودا اومده تا این سگ‌های مسیحی و رئیسشون رو نابود کنه. با شنیدن این حرف بودا بر روی میز عقب رفت تا اینکه قادر شد چهره همه حاضران رو ببینه. سپس گفت: من نه برای یک بار یا 2 بار بلکه برای 3 بار اعلام می‌کنم ایست. هر بار که او این واژه رو تلفظ می کرد، لغت ایست به صورت شراره های آتش درست مثل کلام عیسی در هوا ظاهر می شد. اما برخلاف لغت آتشین عیسی، لغت او همچنان در هوا باقی می ماند. سربازان مجدداً بر جاشون میخکوب شدند. اونا با چشمانی از حدقه در اومده این صحنه رو تماشا می کردند. بعضی از اونها دستهاشون رو به هوا بلند کرده و برخی دیگه پاهاشون رو در هوا بلند کرده بودند و درست در همون وضعیتی باقی مونده بودند که لحظاتی قبل حضور داشتند و هنوز بودا در جمع ما حاضر نشده و دستشو بلند نکرده بود. بودا به عیسی نزدیک شد و در حالتی که دست چپش رو زیر بازوی عیسی می نهاد گفت: در این مورد مانند هر مورد دیگر من بازوی بلند شده برادر عزیزم را که در اینجا حضور دارد نگه می دارم. او سپس دست راستش رو روی شونه عیسی قرار داد و آن 2 استاد والا مقام برای لحظه ای به این حالت ماندند. سپس از روی میز پایین اومدند در حالی که فرماندار، رئیس گارد، نگهبانان و سربازان با چهره‌های رنگ پریده از شدت ترس اونها رو نگاه می کردند و از شدت دست پاچگی به عقب می افتادند. فرماندار روی صندلیش افتاد. اون صندلی تا نزدیک دیوار به عقب رفته بود. هر یک از ما نفسی از آسودگی خیال کشید. من تصور میکنم هیچ یک از ما در عرض این چند دقیقه‌ای که این وقایع به طول انجامیده بود نفسی نکشیده بود.
سپس بودا بازوی عیسی را گرفت و هر دو نفر اونها در مقابل فرماندار ایستادند. بودا با چنان تحکم و قاطعیتی با او سخن گفت که اون کلمات به نظر با دیوارهای سالن برخورد می کردند. او گفت تو چگونه جرأت می کنی برادران عزیزمان را که در اینجا حضور دارند سگان مسیحی بنامی؟ آن هم تویی که همین امروز کودکی التماس کننده را که به جستجوی قلبی مهربان بود از خود با خشونت هرچه تمام تر راندی. روح والایی که در این سالن حضور دارد از مسیرش برگشت تا به ندای کمک این کودک گوش فرادهد. بودا بازوی عیسی را رها کرد، چرخید و با دستی که به جلو پیش آمده بود به طرف ماری رفت. با این کار او نگاهی کلی به همه حاضران انداخت. او از فرماندار شروع کرد و نگاهش همه را در بر گرفت تا سرانجام روی چهره ماری مادر امیل متوقف شد. کاملا بدیهی بود که بودا بی اندازه منقلب شده بود. او با نگاهی به سمت فرماندار گفت این تویی که میبایست نخستین شخصی بودی که به ندای کمک آن دخترک معصوم و عزیز گوش میدادی. تو به وظیفه‌ات عمل نکردی و اکنون به کسانی که به این فریاد کمک خواهی پاسخ دادند اهانت میکنی و آنان را سگان مسیحی مینامی؟ گفته های این روح والا طوری بود که انگار با خشونت تمام از وجودش به بیرون تراوش میکردند. او ادامه داد برو به سراغ آن پسرک کوچک و شفایش را از نزدیک ببین. کودکی که بدنش از شدت درد منقبض شده و تا مدتی پیش از فرط اضطراب و نگرانی آرام و قرار نداشت. برو و آن خانه مرفهی را که به جای آن کلبه حقیر و فقیران قد علم کرده است ببین. فراموش نکن که اعمال تو را تا اندازه‌ای مسئول بدبختی این مردمان شریف می سازد. برو و خودت از نزدیک ببین که فضای آن کلبه حقیر چقدر کثیف بود و چه پارچه‌های مندرس و کهنه‌ای در آنجا وجود داشت. و این روح والا او رو به سمت امیل کرد. بدن پسرک رو از روی آن کثافات بلند کرد و روی تختی تمیز و راحت نهاد و تا چه حد ملایمت و مهربانی به خرج داد. خودت برو و ببین چگونه پس از قرار دادن آن بدن کوچک و نحیف بر روی تخت تمام آن پارچه ها و کهنه ها و کثافت های داخل کلبه محو شدند. آن وقت تو در طول این مدت تو ای ابله کوته فکر در کمال راحتی در مبلی به رنگ ارغوانی که مخصوص ارواح پاک و مطهر است نشسته بودی و لم داده بودی. تو چطور جرأت می‌کنی به کسانی که کوچکترین آزاری به تو نداشته اند اهانت کنی و آنان را سگان مسیحی بنامی؟ کسانی که هرگز هیچ گزندی به دیگران نرسانده اند، در حالی که خودت را از پیروان بودا و به عنوان راهب اعظم معبد معرفی می‌کنی. شرم بر تو، شرم بر تو، شرم بر تو. به نظر می رسید هر یک از این حرفها همچون سیلی سختی بر چهره فرماندار بود. به نظر می رسید صندلی‌اش، پرده‌ها، پارچه‌ها و خلاصه شکوه و جلالی که او را احاطه می کرد با شنیدن این حرفها به عقب می جهیدند. به هر جهت خشونت و شدت این کلمات چنان زیاد بود که فرماندار به لرزه افتاده بود و تمام پرده‌ها انگار از بادی شدید به هر سو می رفتند. دیگر نیازی به مترجم نبود. فرماندار دیگر هیچ نیازی به این چیزها نداشت. با آنکه کلمات و جملات بودا به زبان انگلیسی بسیار ناب و فصیحی بیان میشد، فرماندار همه حرفها را به خوبی درک میکرد و میفهمید. بودا به سمت آن دو مردی رفت که سکه های طلا را در وهله آخر گرفته و نگه داشته بودند. او از آنان خواست که آن سکه ها را به وی دهند. آنها اطاعت کردند. آن روح مقدس سکه ها رو در دست گرفت و به سمت فرماندار بازگشت و مستقیما او رو مخاطب قرار داد و گفت دستهایت را پیش بیاور. فرماندار سخت به لرزه افتاده بود. به زحمت موفق شد فرمان بودا رو اطاعت کنه. بودا یکی از اون صفحه های طلایی رو که شبیه سکه بودند در یک دستش و صفحه دوم رو هم در دست دیگرش قرار داد. اون سکه ها بیدرنگ ناپدید شدند و بودا گفت ببین حتی طلای ناب هم از دستهای تو فرار می کند. آن دو صفحه طلایی در یک زمان روی میز مقابل دو مردی که آنها را به بودا داده بودند دوباره از هوا به پایین افتاد.
بودا سپس دو دستش را جلو برد و آنها را روی دستهای دراز شده فرماندار نهاد و با صدایی آرام و ملایم گفت: برادر، از چیزی نترس. من تو را قضاوت نمی کنم. این خود تو هستی که خود را قضاوت خواهی کرد. او همانطور آرام ایستاد تا آنکه فرماندار آرامش خود را تا اندازه‌ای باز یافت. سپس دستهایش را عقب کشید و گفت: تو برای رسیدگی به چیزی که به نظر تو یک اشتباه است خیلی با شتاب و عجله عمل می کنی و به سرعت شمشیر از نیام بیرون می آوری. اما این را به خاطر بسپار که هنگامی که به قضاوت و محکوم کردن انسانها می پردازی در واقع مشغول قضاوت کردن و محکوم کردن خودت هستی. او به سمت عیسی برگشت و گفت: ما دو نفر که از معرفت برخورداریم برای خیر و صلاح همگانی و عشق برادرانه تمام بشریت به هم متحد و وابسته ایم. او بازوی عیسی را گرفت و افزود: خب برادر، من این توان را کاملا از دستهای تو گرفته بودم، اما اکنون آن را به تو بازگردانده و واگذار می کنم. عیسی گفت: تو به شیوهی درست و شرافتمندانه عمل کردی و نمیدانم چگونه از تو سپاسگزاری کنم. آنها هر دو سرهایشان را به نشانه احترام خم کردند. سپس بازوی یکدیگر را گرفتند و از میان در بسته عبور کردند و ناپدید شدند. بلا فاصله صدای همهمه غریبی در سالن غذاخوری به گوش رسید. فرماندار به همراه رئیس گارد، سربازان و نگهبانانش در اطراف ما جمع شدند تا با همه ما دست بدن. هر کسی سعی داشت خودش رو همزمان با دیگران توجیه و تفسیر کنه. همه با هم حرف می زدند. فرماندار با امیل به صحبت پرداخت و امیل دستش رو بالا برد تا از بقیه درخواست کنه سکوت کنن. به محض اینکه موفق شد توجه دیگران رو به سمت خودش جلب کنه اعلام کرد که فرماندار مایل بود که ما همگی دوباره بر سر میز غذا بنشینیم. ما هم اطاعت کردیم و همه پشت میز جای گرفتیم. پس از برقراری آرامش مجدد ما مشاهده کردیم که رئیس گارد تمام سربازانش رو در سمت راست و چپ میز و پشت صندلی فرماندار که دوباره به میز نزدیک شده بود مستقر کرده بود. فرماندار از جاش برخاست و در حالی که مجدداً از امیل به عنوان مترجم استفاده می کرد گفت: من بیهوده تحت تأثیر حالت افراطیم قرار گرفتم. از این بابت بی اندازه شرمنده و بی نهایت متاسف و ناراحتم. شاید گفتن این موضوع اونم پس از اتفاقی که افتاده بیهوده باشه، چون به نظر من شما خودتون به خوبی میتونید مشاهده کنید که من دیگه اون مرد سابق نیستم و کاملا تغییر کردم. من از برادر گرامیم باگت ایراند خواهش دارم از صندلیش بلند شه و پوزش خواهی متواضعانه و خاشعانه منو بپذیره. اکنون از تمام حضار خواهش میکنم از جاشون برخیزند. هنگامی که همگی بلند شدیم او گفت: من از همه شما معذرت خواهی میکنم و خواهش دارم که شما هم با بزرگواریتون منو عفو کنید. من از صمیم قلب به شما خوش آمد مجدد میگم. امیدوارم همیشه نزد ما بمونید. البته چنانچه این با میل و خواسته شما هماهنگی داشته باشه و بنا به نقشه های شما باشه. در هنگامی که شما مایل به داشتن اسکورتی نظامی برای رفتن به هر نقطه‌ای که می‌خواید باشید، من به عنوان افتخار بزرگی در نظر خواهم گرفت که بتونم در این کار به شما کمک کنم و اسکورتی فراهم کنم. من میدونم که رئیس گارد هم با عقاید من سهیمه. من دیگه هیچ حرفی برای گفتن ندارم مگر اینکه شبی خوش رو برای همه شما آرزو کنم. با این حال مایلم قبل از عزیمت شما بگم که هر آنچه که در تملک من است به شما تعلق دارد. من به شما درود میفرستم. سربازانم به شما درود میفرستند و شما رو تا اقامتگاهتون همراهی خواهند کرد. باز هم مجدداً شبی خوش آرزو دارم و به نام بودای بزرگ که موجودی آسمانی است بر شما سلام میفرستم. کاپیتان گارد هم به نوبه خودش از ما معذرت خواهی کرد و اعلام کرد که شک نداشت ما همه با اون موجود آسمانی یا همان بودا در ارتباط نزدیک بودیم. او همراه 5 نفر از سربازانش ما رو تا اقامتگاهمون همراهی کرد. در هنگام خداحافظی اونها پشت رئیسشون به شکل نیم دایره در اومدند و سلامی نظامی به ما دادند و نوک شمشیرهاشون رو در هوا بلند کردند و به هم چسباندند.
سپس به تندی چرخی زدند و کلاهاشون را از سر برداشته تعظیم بسیار عمیقی به عنوان ادای احترام کردند و یک زانوشون را بر زمین نهادند. یک چنین ادای احترامی فقط در هنگام مراسم بسیار بزرگ دوستی انجام می شد. ما هم تا اونجا که از دستمون ساخته بود پاسخ ادای احترام اونها رو دادیم و اونها سرانجام از ما اجازه بازگشت گرفتند. ما وارد خونه شدیم و بیدرنگ از صاحب خونمون اجازه رجعت خواستیم و از دوستانمون هم خداحافظی کردیم و آماده شدیم تا به چادرمون بریم. تعداد ما به قدری زیاد بود که جای کافی برای تمام اعضای گروه پیدا نشده و مهمان سرای دهکده اظهار شرمندگی و تأسف کرده بود. بنابراین ما در محوطه‌ای بسته که پشت مهمان سرا واقع شده بود چادری برافراشته بودیم و کاملا احساس راحتی می کردیم. با رسیدن به چادر ریموند روی تختی سفری نشست و گفت: با اینکه من کاملا از شدت خستگی از پای در اومدم، لیکن کاملا بیهوده است که برم بخوابم. تا زمانی که این اوضاع رو روشن نکنم به خواب نخواهم رفت. از حالا به شما اطلاع میدم که قصد دارم تا صبح به همین گونه بیدار بنشینم مگر اینکه ماجرا رو برام روشن کنید، زیرا گمان نمی کنم لازم باشه به شما بگم که تمام این اوضاع منو بی اندازه منقلب و پریشان ساخته. و اما در مورد شما که به صورت دایره نشسته اید بدون اینکه ذره ای حرفی بزنید، باید بگم درست قیافه هوشمندانه تعدادی جغد رو پیدا کردید. ما به او پاسخ دادیم که ما هم درست به اندازه او میدونستیم، چون تا اون شب هرگز چیزی مشابه این واقعه به راستی حیرت انگیز ندیده بودیم. شخصی از میان ما پیشنهاد کرد که شاید اون وقایع رو مخصوص ما ایجاد کرده و برگزار نموده بودند تا ما شاهد اونها باشیم، اما ریموند نزدیک بود به او هجوم ببره. چی گفتی؟ نوعی صحنه سازی؟ عجب. گروهی هندی که قادر به انجام چنین کارهایی باشه میتونه در هر نقطه‌ای از دنیا یک عالم پول به دست بیاره و هفته $1,000,000 درآمد داشته باشه. و اما درباره شخص فرماندار باید بگم حاضرم بالای چوبه دار برم اما از عقیدم بر نگردم. باید بگم که او به هیچ وجه نمایش بازی نمی کرد. اون مرد پیر تا زیر پوست و استخونش به وحشت افتاده بود. البته باید اعتراف کنم من هم تا چند لحظه از چرخش اوضاع به هراسی شدید افتاده بودم. اما من بر این عقیده ام که او صحنه‌سازی دیگری از نوعی متفاوت برای ما ترتیب داده بود که بیشتر با رنگ سرخ خون همراه بود. حمله خشمگینانش فقط نسبت به باگت ایراند نبود. هنگامی که سربازانش به داخل سالن هجوم آوردند، فریادشون بیش از حد به ندای پیروزی در جنگ شبیه بود که بشه اون رو اشتباه گرفت. اگر اشتباه نکرده باشم، اون پیرمرد زیرک سرگرم پیاده کردن سناریویی به مراتب دقیقتر و عمیقتر از اون چیزیه که ما در وهله نخست میپنداشتیم. من معتقدم که او برای لحظه‌ای یقین پیدا کرده بود که بودا برای بازی با وی به اونجا آمده بود. در واقع هنگامی که او و زیردستانش مشاهده کردند که کل ماجرا بر علیه اونها و بر خلاف انتظارشون شده، کاملا شگفت زده و از پا افتاده به نظر رسیدند. با تفکر در این باره اکنون به یاد میارم که اونها حتی شمشیرهاشون رو هم رها کردند. از سوی دیگه درباره نیروی بودا چی میگید؟ دیدید چگونه با اون فرماندار پیر سخن میگفت؟ دیدید کلماتش رو چگونه بر چهره فرماندار پرتاب میکرد؟ در اون لحظه بودا به مراتب قدرتمندتر از عیسی به نظر می رسید، اما در پایان این او بود که به حمایت نیاز پیدا کرد، چون از نقطه نظر تعداد گروه مسیحیان بر اوضاع تسلط داشت. به نظر شما اون فرماندار درس عبرت جالب و جانانه‌ای دریافت نکرد؟ حاضرم شرط ببندم که او در حال حاضر احساس میکنه به وسیله بند کفشهاش در هوا بلند شده و در بالای پرتگاهی معلق مونده. هنگامی که بودا دستهای او رو گرفت، من احساس کردم که کالبد سماوی اون پیرمرد سرگرم تهی کردن قالب جسمانیش بود. اگه اشتباه نکنم تا قبل از فردا حرفای زیادی درباره او خواهیم شنید و حاضرم شرط ببندم که حرفای خوبی از او خواهند زد، زیرا او قدرتی بس مقتدر و با نفوذ در این سرزمینه. چنانچه وقایع دیروز باعث ارشاد و تنویر افکار او شده باشه، درست به همون گونه که من روشن شدم، بدم نمیاد از حالا به بعد کفشاشو پاش بکنم و نوکریش رو بکنم.
ما به بحث پیرامون وقایع اون شب پرداختیم و زمان به قدری سریع گذشت که ناگهان با تعجب شاهد فرارسیدن سپید دم شدیم. ریموند از جاش برخاست و گفت: چه کسی خسته است؟ من یکی بعد از این همه حرفای جالب اصلاً احساس خستگی نمی کنم. به هر حال ما همه با لباسهای تنمون دراز کشیدیم تا به مدت 1 ساعت استراحت کنیم و سپس برای صرف صبحانه از خواب بیدار بشیم.